بقیت الله سلام، لحظه هام با تو فرق داره. به جان تارام جان این جهان با تو فرق داره. وقتی میگیم یا علی یعنی میبندی مهدی، میگیره مولا علی بیعت برام مهدی. هرچی باشه پیش رو ولی ما نسل نوریم، تو چشم ظالم بگو نزدیک ظهوری. خوبه که قلبم هر شب و هر روز با مهدیه، قشنگترین یا حسین امروز یا مهدیه. خوبه که قلبم هر شب و هر روز با مهدیه، قشنگترین یا حسین امروز یا مهدیه. کارو کنیم تمام بگیم فرمانده، بایدم بین مام بگیم فرمانده، اول هر سلام بگیم فرمانده، فرمانده سلام، فرمانده، فرمانده سلام، فرمانده، فرمانده سلام، فرمانده، فرمانده سلام. خیبر خیبر یا صهیون حریفت منم، حیدر حیدر یا صهیون حریفت منم. خیبر خیبر یا صهیون حریفت منم، حیدر حیدر یا صهیون حریفت منم. بایدم تو خاک این سرزمین ایمان باشه، حسینیه امام زمان ایران باشه. پشت امام جهان مشت بی حریفیم، به اذن صاحب زمان تو قدس شریفیم. نمیمونه چیزی از الباقی خیبر، نفس سید علی حقه بگو حیدر. صبح ظهور تو مهدی زهرا میشه بهار، یه یا علی با هم بگیم این یعنی ذوالفقار. زمزمه آخر و زمانی یا مهدیه، پارسوانی صلح جهانی یا مهدیه. کارو کنیم تمام بگیم فرمانده، بایدم بین مام بگیم فرمانده، اول هر سلام بگیم فرمانده، فرمانده سلام، فرمانده، فرمانده سلام، فرمانده، فرمانده سلام، فرمانده، فرمانده سلام. خیبر خیبر یا صهیون حریفت منم، حیدر حیدر یا صهیون حریفت منم. خیبر خیبر یا صهیون حریفت منم، حیدر حیدر یا صهیون حریفت منم.